سلام به همگی، صبا هستم. امیدوارم که خیلی خوب باشید. ویدیوی امروز یک تجربه نزدیک به مرگ نیست. یک تجربه کشف و شهود یا پرواز روح یا نوعی رویای شفاف هست. دقیقا نمیدونم جزء چه دسته قرار میگیره و آقای ابراهیم مرآتی این تجربه رو ارسال کردن که از زبان خودشون میشنویم و نکته جالبی هم داره در رابطه با یکی از تجربه‌گران برنامه زندگی پس از زندگی که آقای ابراهیم مرآتی در بین صحبتاشون خودشون به این نکته اشاره میکنه. سلام خدمت دوستان عزیز. یه تجربه داشتم که تجربه رو باهاتون به اشتراک بذارم. تجربه من یه تفاوت اساسی با بقیه تجربه گرا داره. یعنی چی؟ یعنی برای من اتفاقی نیفتاد که من بخوام تجربه جدا شدن از کالبد رو بخوام داشته باشم، بعد به واسطه اون یه سری مشاهدات رو داشته باشم. حالا من در ادامه بهتون میگم چه اتفاقی افتاد. سال 1400 تقریبا 2 ماه قبل از ماه رمضان 1400 بود. یکی از عموهام فوت کردن. این عمو، من 6 تا عمو داشتم، 8 تاشون فوت کردن. یعنی این آخری بود که سال 1400 2 ماه تقریبا قبل از ماه رمضان 400 فوت کردن. این عمو یه فرقی با بقیه داشت، نه فقط با عموهای دیگه، با کل اعضای فامیل. یعنی یه انسان به تمام معنا بود. کسی بود که در تمام طول دوران زندگیش کسی رو نرنجونده بود. هر چیزی که مربوط به انسان میشد در رابطه با دیگران قشنگ خوب رعایت میکرد، تا جایی که از دستش میومد کمک میکرد. هیچ وقت پشت سر کسی تو عمرش صحبت نکرد، نه غیبت بخواد بکنه نه بدگویی. همیشه هم دید و بازدیدشو داشت. خیلی هم اهمیت میداد به این موضوع که سر بزنه به همه اقوام. حالا تعطیلاتی که میشد حضوری، غیر تعطیلات تلفنی. یه آدم فوق‌العاده بود، یه آدم به تمام معنا بود. وقتی فوت کردن، اولین شبی که دفن شده بود، من قبل خواب فکر میکردم، همش با خودم حرف میزدم، گفتم خدایا عموم الان کجاست؟ چون میدونستم، یقین داشتم که موقعیت و جایگاهی که الان داره 100% فوق‌العاده است به واسطه اعمالی که داشته. کنجکاو بودم الان چه شرایطی داره، چه موقعیتی داره. همش میگفتم عمو برامون دعا کن. همش میپرسم تو چه شرایطی، چه موقعیتیه. یعنی همیشه قبل خواب من یه 2-3 دقیقه ذهنم درگیر این بود. تا 6 شب من هر شب قبل خواب همینو از ذهنم عبور میکرده. 7مین شب من خوابشو دیدم. اینجا به بعد اصل جریان واسه من، یعنی در واقع من چیزهایی رو توی خواب دیدم که 2 ماه بعد که ماه رمضان شروع شد، فکر کنم فصل 4 یا 3 زندگی پس از زندگی بود، فکر کنم 3 بود، که تجربه گرش یادمه با موتور تصادف کرده بود، ضربه مغزی میشه میره تو کما. عیناً چیزهایی که داشت میگفت من تو خواب دیده بودم، شاید با 1 درجه زاویه اختلاف. یه لحظه یه حالتی بهم داد که خواب منه این. به خاطر این دارم میگم خواب دقیقاً شبیه مرگه. منتها من حالا 7 شب پشت سرم هی اصرار داشتم، این چون از تو ذهن من بود که احوال عموم چی جوریه، داره چیکار میکنه، موقعیتش چی جوریه. حالا بذار اول من خوابمو بگم، بعد اون تجربه گری که تجربهشو گفته بود بعد از تصادف به چه صورت بوده. من 7مین شب خواب دیدم که توی یه محیط تاریکم، یعنی ظلمات محض، به اندازه یه سر سوزنم نور نبود. اینو احساس میکردم که دارم با سرعت بالا میرم، چیزی هم که مثلا ثابت میشد بهم که من در حال حرکتم، چون اینقدر تاریک بود چیزی دیده نمیشد. دیدید شما مثلا سوار موتور یا یه وسیله نقلیه هستی که با سرعت داره میره، باد میخوره به صورتتون از روبرو؟ دقیقاً همچین حالتی داشت بهم دست میداد. باد با سرعت میخورد به صورتم. دقیقاً این حس رو داشتم، انگار دارم به سمت بالا میرم، سرعت اینقدر بالاست.
یه جابجایی داره اتفاق میفته و از اینجا میدونستم که دارم حرکت میکنم که باد داره محکم میخوره به صورتم، صداشم میومد. بعد یه شخصی رو هم پشت سرم احساس میکردم که انگار من به واسطه نیروی اینه که من دارم بالا میرم، وگرنه خودم به خودی خود همچین توانایی نداشتم. تا پایان خوابم هم اجازه نداشتم این شخص رو ببینم، یعنی حتی به ذهنم هم خطور نکرد برگردم اینو ببینمش. فقط میدونستم یکی پشت سر منه. نمیدونم 4-5 ثانیه 6 ثانیه شد تو این فضای تاریک بودم، یهو منظره عوض شد. حالا منظره چجوری شد یه راهرو که تهش معلوم نیست، دقیقاً یه راهروی که سقف داره، انتهاش مشخص نیست. سمت چپ و سمت راست درهای چوبی بود. مثلا سمت راست هم یه در چوبی بود، روبروش دقیقاً سمت چپ هم یه در چوبی بود. بعد چند متر جلو که میرفتی دوباره یه در چوبی سمت راست، روبروش یه در چوبی. همینجوری بود تا ته اون راه رو همینجوری بود. اتاق بود، روبروش هم دقیقاً اتاق بود، همه درها هم چوبی بودن. اینجا دیگه راه رو روشن شد. وقتی که اول اون راه رو بودم، اون شخصی که پشت سر من گفت حرکت کن برو جلو. اینجا دیگه صداش هم شنیدم، ولی گفتم اصلا برنگشتم اینو ببینمش. داشتم حرکت میکردم به سمت جلو. بعد دیدم از روبرومون یه صف داره میاد ستونی، همه عرب، لباس عربی پوشیدن. بعد سمت راست و چپ این صف به واسطه هر چند متر یه نفر نیزه دار، انگار مثلا اینا رو اسکورت کردن، میخوان ببرن جایی این صف رو، با نیزه خیلی منظم وایسادن. مثلا یکی سمت راست یکی چپ، بعد به فاصله چند متر دوباره یه نیزه دار راست یکی چپ، ستونی به یه ستون داشتن می اومدن. منم داشتم روبرو میرفتم، این صف اومدن اینجوری از کنار هم رد شدیم. همه لباس عربی پوشیده بودن، همه سرا پایین، انگار همه تو فکر بودن. یه خورده که جلوتر رفتم دیدم یکی که تقریبا شونه به شونه هم شدیم که میخواستیم کنار هم رد شیم، انگار این داشت به نفر جلویش میگفت تو صف. اون فارسی صحبت میکرد، گفت که حال روز الان ما بابت روزیه که تو احد مقابل پیامبر جنگیدیم. اینو گفت، من سر جام وایسادم، اون صف همونجور داشت میرفت. من فقط اینو شنیدم. وقتی اینو شنیدم وایسادم، چرخیدم برگشتم که اول صف رو ببینم. اون نفری که پشت سرم بود انگار مثلا تو 100 ثانیه غیب میشه میره دوباره پشت سر من. کنجکاو شدم، گفتم یعنی اینا همونایی هستن که تو منطقه احد با پیامبر جنگیدن؟ کنجکاو شدم ببینم اینا کجا دارن میرن. راه افتادم، رسیدن سمت چپ کنار یه در، 2 نیزه داری که رفت این بر درگاه واسه که اون بر در باز شد. کسی هم بهشون نمیگفت برید داخل، خودشون میرفتن همونجور ستونی میرفتن تو. بعد من اومدم جلوتر که داخل این در و اتاق رو ببینم. بچه‌ها ببینید اتاق نبود. موقعی که رسیدم مقابل اون چارچوب در داشتم نگاه میکردم، اصلا انگار این در وقتی باز میشه وارد یه عالم دیگه میشد. بعد من فهمیدم هر کدوم از این درها یه جایگاه و یه موقعیتیه، وسعتش هم عجیب غریب زیاده. من فکر میکردم یه اتاق معمولی کوچیک. یه دشت خیلی بزرگ بود، همش ریگ، مثلا ریگزار بود. بعد رنگ ریگ چجوری بود؟ مثلا شما ماسه ساحل رو دیدید یه خورده نرمه، یه خورده زبرتر از اون در نظر بگیرید. رنگا زرد و خاکستری، مثلا انگار یه دونه شن زرده، یه دونه شن خاکستری، یه دونه زرد، اینا رو ترکیب کرده بودن با هم. یه اینجور محیطی رو در نظر بگیرید. کف اینجوری بود، یه دست انتهای دشت که وسعت این مشخص نبود چقدر، یه کوه خیلی بزرگ بود باز به همین رنگ، انگار نقطه زرد و خاکستری بود. یعنی کوهی که اون انتها بود ست شده بود با این دشت. اینا که وارد اتاق شدن، منم رفتم وارد شدم تو این محیط. وارد که شدن دیدم پخش شدن تو این دشت.
دیگه اینجا دوتا شدن، مثلا دوتا با هم میرفتن، یکی تنها میرفت، یکی وسط که رسید نشست زانوهاشو بغل کرده بود سر پایین، یکی با خودش قدم میزد، یک زیر بود با خودش داشت حرف میزد، اصلا همه تو هر کی تو عالم خودش بود. بعد من نمیدونستم اینجا قراره چه اتفاقی بیفته، من فقط مونده بودم این جا به این بزرگی رو چجوری توی این راه رو کوچیک جا، فقط واسم این سوال شده بود. بعد یه صدایی از بیرون اومد، همونی که پشت سرم بود همیشه، گفت برگرد بیا بیرون، شرایط اینجا الان تغییر میکنه. گفت اگر میخوای چیزی ببینی بیا بیرون از پشت در ببین. من از اون دشت اومدم بیرون، اومدم پشت در تو چارچوب وایسادم، داشتم داخل اون اتاق که نه یه عالمی بود واسه خودش، دارم اونجا رو نگاه میکنم. بعد دیدم که رنگ کف دشت که گفتم دون دون بود، رنگ زرد و خاکستری، داره رنگش پررنگ میشه، مثلا داره به سمت قرمز میره، بعد سرخ همینجور. بعد دیدم اونایی که نشستن بلند شدن، انگار مثلا دما داره میره بالا، کف مثلا اون محیط. دیدم اونایی که نشسته بودن بلند شدن، اونایی که داشتن راه میرفتن سرعتشون یه خورده بیشتر شد. بعد من فهمیدم اینجا داره دما بالا میره، رنگ هم داره تغییر میکنه. همزمان کوهی که ته اون دشتن بود داشت رنگش میرفت به سمت قرمزی و سرخ شدن. این هی داغ‌تر میشد، سرعت اینا هم هی بیشتر میشد تو جابجایی. فقط به اندازه یک صفی که بتونن ستونی یک نفری پشت سر هم وایسن، سمت چپ به اندازه یک راه باریک دست نخورده باقی موند. همه هجوم آوردن اونجا، یه صف تشکیل دادن، اتومات، چاره‌ای هم نداشتن. این ور قشنگ دیگه سرخ شد، یه طوری شد که دیگه مثل مواد مومی که تقریبا در اثر حرارت داره شل میشه، دیگه دیدم شروع به حرکت کرد، کف اینجوری بالا پایین موج میزد دیگه، اینقدر دماش رفت بالا. یه نوار باریک به همون رنگ زرد و خاکستری باقی مونده بود که اینا رفتن همه اونجا جمع شدن، یه صف تشکیل دادن. بعد از ترسشون داشتن میرفتن به سمت اون کوهه، میرفتن به سمت کوه. حالا جالب اینجا بود، یعنی جای ترسناکش اینجا بود. تصویر انگار زوم شده بود، اون کوه رو واسم آورده بودن جلوتر. کوه هم رنگش تغییر کرده بود، منتها نه زیاد، طوری شده بود که اینا میتونستن برن بالا ارتفاع. این قسمتی هم که داشت ذوب میشد، رنگش سرخ میشد، داشت اینجوری میومد بالا، مثلا شیری که میخواد بیاد بالا سرریز شه رو گاز. اینا هم از ترس بودو تو این ردیف تو ستون میدویدن به سمت اون کوه ارتفاع که برن بالا که نجات پیدا بکنن از این ماده مذابه. منتها وقتی میرسیدن دقیقاً بالای اون کوه، نمیدونم، من اینو هیچ وقت ندیدم، همیشه بازم سوالم موند، نمیدونم اینا پشت اون کوه چی میدیدن که وحشت میکردن، نعره میزدن، هنوز صداشون تو گوشم، یعنی میترسیدم. نعره میزدن به اختیار خودشون، نه مأموری بالای اون کوه بود هلشون بده پایین، نه چیزی، به اختیار خودشون شیرجه میزدن تو این ماده مذابه. من نمیدونم اون پشت چه خبر بود، چی میدیدن که ترجیح میدادن خودشونو پرت کنن تو این ماده مذاب به اختیار خودشون. دما اینقدر بالا رفته بود، باور کنید عین فیلم‌های هالیوودی، یعنی این صحنه جلو چشم هنوز. وقتی خودشونو پرت میکردن پای داشتن میومدن به سمت ماده مذاب، دود سیاه ازشون بلند شد، انگار حرارت داره میزنه بهشون. بعد میافتادن توی این ماده، صدای افتادنشون هم عین یه سنگی که میفته تو آب میشنیدم. بعد تبدیل میشدن به یک مچاله، میشدن یه مثل یه چیزی که سیاهه. بعد خود به خود این موج اینو می آورد سمت اون لبه‌ای که دست نخورده باقی مونده، دوباره سالم میشد، میومد بیرون، دوباره میرفت تو اون صف. این سیکل هی تکرار میشد. دوباره از ترس میرفت بالای کوه، اونجا دوباره وحشت زده نعره کنان شیرجه میزد دوباره توی ماده مذاب. بعد اونی که پشت سرم گفت این کار اینقدر تکرار میشه تا اینا پاکشن که اینجا بیان بیرون. اینو به من گفت و درو بستن و گفت حرکت کن بریم. من رفتم جلو دیگه. بعد میگفتم خودیا تو این اتاقا حتما تو هر اتاقی یه خبری هست.
منتها من نمیتونستم مثلا برم وارد اتاق بشم. رفتیم رسیدیم انتهای سالن. من فقط این یه مورد رو رفتم تو اون اتاق. حالا بذارید میگم، حالا من خوابم تموم بشه بعد تجربه اون طرف رو بگم. رسیدم انتهای سالن، دیدم شد یه راهرو، دیدم شد یه سالن خیلی بزرگ، جمعیت فوق‌العاده زیادی اونجا پراکندن. یه شخصی که یه لباس عربی پوشیده بود، یک دست سفید پوشیده بود، وسط بود، اینو دورش کرده بودن جمعیت، پشتش به ما بود. بعد با چند متر فاصله یه اسب سفیدم اون برتر بود، یکی مسئول، انگار مسئول این اسب بود، به این داشت رسیدگی می‌کرد، مثلا داشت این یالاشو شونه میزد، مرتبش میکرد. بعد اونی که پشت سرم بود گفت میدونی اون شخصی که اون وسط بقیه دورش کردن کیه؟ گفتم نه. گفت اون امام علیه. گفتم خب اینجا چیکار میکنه؟ گفت اینجا جاییه که کسانی که فوت کردن، تازه فوت میکنن، میان اینجا، پروندهشون رو امام یه بررسی میکنه، بعد ببینه اون کسی که هیچ موردی نداره مستقیم هدایتش میکنه به سمت مسجد، باید بره اونجا بشینه. بقیه تکلیفش مشخصه که برن تو کدوم اتاق، تو کدوم صف برن و مربوط به کدوم اتاق میشن اینا. ولی اونایی که هیچ مشکلی ندارن یه راست میرن تو مسجد. گفت حرکت کن برو سمت مسجد. یعنی یعنی حتی به ذهن خودم هم نرسید مثلا بگم بریم پیش امام علی، مثلا این شخص من ببینمش، چهرهشو ببینم. گفت حرکت کن برو به سمت مسجد. منم داشتم میرفتم به سمت مسجد، یه حالت این که یه انشعاب از این سالن بزرگ جدا شه، به سمت مسجد میرفت. منتها به محض این که وارد اون راهرو شدیم که به سمت مسجد میشه، اینجا محیطش تغییر کرد. حالا اینجا چجوری شد؟ شما اینجوری تصور کنید توی یه راهروی هستید که آجراشو نور تشکیل داده. خب سمت راست، سمت چپ همه نوره. مثلا یه آجر یاسی رنگه، یه آجر مثلا بنفشه، یا نه این رنگای معمولی که داره میبینیم، اصلا یه رنگ عجیب غریبی بود. این که میگن بعضی از تجربه‌گران میگن رنگا انگار زنده بودن، حیات داشتن، واقعا درست میگن. یه چیز عجیب غریبی بود، اصلا نمیشه توصیفش کرد زیبایی این دیوار رو. یه نور با رنگ‌های مختلف دیوار تشکیل داده بود، یه راهرو رو تشکیل داده بود. بعد هرچی جلوتر میرفته یه بوی خیلی خوبی میزد، از روبرو میومد. من نمیدونم مثلا بگم این بوی چیه، مثلا چجوری بگم این بو رو توصیفش کنم. یه نسیم خنک، همزمان یه بوی عجیب غریب خوب، که این بو اصلا انگار واسم تازگی داشت، انگار اولین بار این بو رو دارم حس میکنم. دوست داشتم این راهرو تموم نشه، مثلا نرسیم به داخل مسجده. اینقدر زیبا بود، مخصوصا نورهاش انگار یه حرکت داشتن، انگار مثلا هر آجر نوری تو خودش حرکت داشت، یه موج داشت، ثابت نبود، متحرک بود، ولی ثابت بود سر جاش، ولی انگار متحرک، اصلا یه چیز عجیب غریبی بود. بعد ذکر میگفتن، این نورا ذکر میگفتن، سبحان الله، الله اکبر، لا اله الا الله، مشغول ذکر کردن بود. این نور داشت ذکر میگفت. رسیدم درگاه ورودی مسجد، وارد مسجد شدم، دیدم همه پشت به من نشستن. بعد یه نفر اونجا تو ورودی سر پا وایساده بود، گفت اینا کسانی هستن که یک راست اومدن اینجا، یعنی کسانی که فوت کردن مستقیم، فقط وقتی رفتن امام علی دیدن اشاره شده بهشون که برید به سمت مسجد. همه پشت به من روبرو نشسته بودن. من از پشت سر عمومو شناختم. من عموم موهاش جوگندمی بود، بعد هر وقت نماز میخون عادتش این بود که کتشو مینداخت رو شونه‌هاش، دقیقاً با همون فرمت کتش رو شونه‌هاش بود، نشسته بود از پشت. بعد من داشتم از پشت لابلای این مثلا ردیفایی که تشکیل داده رد میشه، بعد گفتم عموم اینجاست، اسمش قاسمه، گفتم عمو قاسم هم اینجاست، که مثلا عجیب نبود مثلا برم ببینمش. من که 7 شب داشتم هی میگفتم خدا عموم تو چه موقعیتیه، تو چه شرایطی، چه وضعیتیه. وقتی اونجا دیدمش مثلا اصلا نرفتم ببینم یا سلام کنم، فقط از پشت شناختمش، گفتم عمو هم که اینجاست. بعد همینجور رد می‌داشتم جمعیت رو نگاه میکردم، انگار فقط خواستم به من بفهمونن موقعیتش رو
فقط به من نشون بدن. از مسجد اومدیم بیرون، همین که از مسجد اومدیم بیرون از خواب من بیدار شدم. 2 ماه از خواب من گذشت، وارد ماه رمضان شدیم سال 1400. زندگی پس از زندگی گذشته. یکی از مهماناش بود که من پای برنامه نشسته بودم، با موتور تصادف کردیم. با موتور که میره تصادف میکنه میره تو کما. گفت که منو بردن یه جایی، یه راهرو بود. بعد وقتی رفتم توی اون راهرو، پر بود اتاقای مختلف. ببین مثلا اون داشت یه مدل دیگه داشت اینو میگفت این راهرو پرش بود اتاق. گفت در یه اتاقو زد، من رفتم تو این اتاق. گفت من رفتم تو این اتاق و یه فضای خیلی زیاد قاطی جمعیت شدم که هیچکی رو نمیشناختم. گفت نمیتونستم ارتباط بگیرم با کسی، همه بازم غریبه بودن. فقط وارد یکی از اتاقا شدم، در زد، در باز شد، رفتم تو، در بسته شد. دقیقاً همون اتفاقی که من اومدم پشت اون در داشتم نگاه میکردم، اونجا هم افتاد. یعنی داشت تعریف میکرد اینجا رو که گفت من یه لحظه یخ کردم اصلا. بعد با خودم گفتم این که داره خواب منو تعریف میکنه. من حتی به آقای موزونم پیام دادم تو کانالی که تو اینستاگرام داره، گفتم فلان مهمونتون دقیقاً تجربه‌ای گفت که من اینو 2 ماه پیش تو خواب دیدم. همین یه آیتمش رو که وارد یه اوکی از همون اتاقا میشه، شرایط محیط اونجا تغییر میکنه، دما میره بالا. دقیق تعریف کرد دمای زیر پامون اینقدر داشت میرفت بالا و آسمون اونجا داشت سرخ میشد. اون یه داشت انگار کاملتر یه مدل دیگه داشت تجربه اون بود. من خواب دیده بودم. گفت دما داشت میرفت بالا، آسمون قرمز شد بود. گفت یک سمت، فقط سمت چپ تغییر نکرد، همه ما هجوم بردیم اون سمت، یه صف تشکیل دادیم فرار به سمت ارتفاع که روبرومون بود. بعد اینم نگفت بعد چی اتفاقی داره اون بالای اون کوه میفته. گفت آقای موضوع ما وقتی رسیدیم به بالای اون کوه یه چیزی رو میدیدیم اون بر کوه، اینقدر وحشت زده میشدیم که وقتی نفرات جلوی من میدیدم خودشونو دارن به اختیار پرت میکنن توی اون ماده مذاب، منم خود به خود شیرجه میزدم اون پایین. گفت ما فقط یه صدا، یه نعره میشنیدیم، وحشت زده میشد، اصلا انگار مو به تنمون سیخ میشد. گفت نه کسی حلمون میداد، نه کسی اجبارمون میکرد، خودمون پرت میشدیم. گفت وقتی خودمونو میداختیم پایین دقیقا میدیدیم که تو مسیر هنوز نیفتادیم تو اون آب، داره بخار ازمون بلند میشه، از اینقدر دما بالاست. گفت میافتادیم توی اون ماده مذاب، انگار مثلا یه چیزی هست که مثلا آب یه چیزی رو میاره ساحل، میگفت میسوختیم، میومدیم لبه همون مسیر دست نخورده، دوباره اتومات انگار زنده میشدیم دوباره تو همون صف. گفت چند بار که این تکرار شده از اون اتاق آوردنم بیرون، بعد اومدن زندگیمو مرور کردن. حالا میخواستم بهش بفهمونن که چرا این عذاب رو باید تجربه میکرد. گفت زندگیمو مرور کردن، اومدن توی یه بخش، یه روزی از زندگیم که گفت من با یکی از دوستان 2 ترک سوار موتور بودیم داشتیم میرفتیم. گفت زمانی بود که مدرسه دخترانه تعطیل شده بود. گفت 2 تا پسر داشتن مزاحمت ایجاد میکردن واسه یه خانومی که ما رفتیم دخالت کردیم. درگیری شد و زدیم. گفت من زدم دماغ یکی از اونا رو شکستم. گفت مثلا اون رفتیم مثلا یه کار خیر انجام بدیم ولی اشتباه انجامش دادیم، آسیب زدیم به یکی. گفت قشنگ اینا رو داشتن به من میگفتن. گفت بعد من داشتم از خودم دفاع میکردم، میگفتم من که داشتم یه کار خوب انجام میدادم، چرا خروجیش این شد برای من؟ چرا باید عذاب میکشیدم؟ گفتم زدی صورت طرفو زدی، در به داغون کردی، این روشش نبود، شما آسیب زدی به یک کسی. بعد گفتن این اتاقی که رفتی بابت عملی بود که میتونستی خیلی خوب انجامش بدی ولی به شکل منفی انجامش دادی، آسیب زدی به یه شخصی. اینو گفت دیگه. ادامه تجربهش یه چیزای دیگه بود. تجربه گرا عیناً همون چیزی که من تو خواب دیده بودم و گفتش. چیزی بود که میخواستم باهاتون به اشتراک بذارم. برای خودم خیلی جالب بود این قضیه. فعلا خدا نگهدار.
تجربه‌گر برنامه زندگی پس از زندگی که در موردشون صحبت شد آقای میلاد دولت‌آبادی هستند که در فصل 3 برنامه زندگی پس از زندگی قسمت 8 تجربهشون پخش شد.